خوشبختانه پیشرفت‌های خوبی در زمینه ذخیره‌سازی سلول‌های بنیادی و استفاده از سلول‌های بنیادی در درمان‌های مختلف تا الان صورت گرفته. با توجه به اینکه دانش سلول‌های بنیادی در دنیا یک دانش نوظهوری هست و به تعبیری میشه گفت که سلول درمانی و بحث پزشکی بازساختی یک انقلابی رو در حوزه پزشکی ایجاد کرده. ما پیشرفت‌هایی که در این حوزه داشتیم، علاوه بر این که در حال حاضر از منابع مختلف میتونیم سلول‌های بنیادی رو جداسازی بکنیم. اگر من دانش سلول‌های بنیادی رو بخوام به 4 بخش تقسیم بکنم که یکی بحث این که سلول‌های بنیادی رو بتونیم از منابع مختلف جداسازی بکنیم، دوم این که بتونیم این سلول‌های بنیادی رو برای زمان طولانی ذخیره‌سازی بکنیم، این که بتونیم این سلول‌های بنیادی رو به سلول‌های دیگه تمایز بدیم و اصطلاحاً تخصصی بشن، و چهارم این که بشه در بیماری‌های مختلف استفاده کرد. خوشبختانه ما در حال حاضر به این دانش فنی در این 4 حوزه کاملا دسترسی داریم و دست پیدا کردیم و میشه گفت که دانش سلول‌های بنیادی و پزشکی بازساختی کاملا بومی هست. ما الان سلول‌های بنیادی رو از منابع مختلف مثل خون بندناف، مثل مغز استخوان، خون محیطی، بافت چربی، حتی پالپ دندان شیری، بندناف، میتونیم سلول‌های بنیادی رو از این منابع جداسازی بکنیم. اینها منابعی هستن که خوشبختانه ما در اختیار داریم و میتونیم سلول‌های بنیادی از منابع مختلف استحصال بکنیم و چه برای کارهای تحقیقاتی چه برای درمان استفاده بکنیم. ما میتونیم سلول‌های بنیادی رو برای مدت طولانی نگهداری بکنیم. الان ذخیره‌سازی این سلول‌های بنیادی در نیتروژن مایع با فرایند البته پیچیده‌ای که داره، این امکان رو فراهم کرده که ما برای مدت نامحدودی بتونیم این سلول‌ها رو نگهداری بکنیم که حتی افراد در سنین بالا اگر خواستن از این سلول‌ها استفاده بکنن این امکان فراهم میشه. نکته بعدی این هستش که امکان تمایز این سلول‌ها به اینکه سلول‌ها تخصصی بشن هم در حال حاضر وجود داره. یعنی ما سلول‌های بنیادی یا همون سلول‌های اولیه رو به سلول‌های قلبی تمایز دادیم، یعنی در محیط آزمایشگاه این سلول‌ها تولید شدن، سلول‌هایی که کاملا ضربان دارند و شبیه سلول‌های قلبی و شاید همون سلول‌های قلبی است که ضربان داره و میتونه مورد استفاده قرار بگیره. به سلول‌های عصبی تمایز داده شدن، به سلول‌های انسولین ساز تمایز داده شدن، به سلول‌های قزروفی تمایز داده شدن. این خودش مرحله بسیار مهمی است که خوشبختانه در پیشرفت‌هایی که ما در این حوزه داشتیم به این دست پیدا کردیم و نهایتاً این که در حال حاضر در بیماری‌های مختلف قابل استفاده است، ولی معتقدن که پتانسیل درمان بیش از 80 بیماری با استفاده از سلول‌های بنیادی وجود داره. یعنی در هر بیماری که شما سلول رو از دست میدید میتونید با جایگزین کردن سلول سالم کمک بکنید که اون بافت بازسازی بشه و شرایطش بهبود پیدا بکنه.